سلام، های، چطوری؟ من بعد از اینکه حدود 10 سال با لپتاپ کار کردم متوجه شدم دیگه لپتاپم جزو آنتیک حساب میشه و نرم افزاری مثلا پریمیر و فتوشاپ دیگه نمیکشه. به همین خاطر تصمیم گرفتم یه دونه سیستم کامپیوتری اسمبل کنم و قیمت قطعات کامپیوتری به قدری بالاست که واقعا نمیشه خرید. حدود 6 ماه طول کشید که من بتونم قطعات کامپیوتر مورد نظرم بگیرم. یه سیستم خیلی خفنی هم نشد. حدود 21 میلیون و 500 خرج کردم که هزینه زیادیه. با این حال میگم یه سیستم خفنی نشد، ولی خب برای کارهای روزمره من تقریبا مناسبه. کارهای مثل تدوین و کار با فتوشاپ و برنامه‌نویسی مناسبه. بزنیم بریم تا این سیستم با هم اسمبل کنیم. قبل از اینکه بریم برای ادامه ویدیو خیلی کمک بزرگی بهم میکنین اگر کانال ما رو سابسکرایب کنین، این ویدیو رو لایک کنین و برامون کامنت بزنین. من برای اسمبل قطعات از علی کمک گرفتم و از همین تریبون اعلام میکنم علی دمت گرم و بریم برای ادامه ویدیو. خب برای این مادربرد یه مادربرد ایسوس Z270F داریم. من این مادربرد رو گرفتم به قیمت 4 میلیون و حدود 500. خب برای کارت گرافیک هم یه گرافیک ایسوس GT 10C گرفتیم. اینم به قیمت 3 میلیون و حدود 500. اینم که سی پی یو ماست، یه سی پی یو کورای 5 7500. اینم گرفتم به قیمت 4 میلیون 500 حدوداً و خب خیلی جالبه. یعنی سی پی یو 4 میلیون 500 رو نه جعبه‌ای داره نه چیزی، همینطوری تو نایلون پیچیدن برامون آوردن و خب فکر نکنم توی کشور دیگه این اتفاق بیفته، ولی خب اینجا ایرانه. و برای سیستم خنک کنندش هم من یه دونه گرین تاینی کول گرفتم. این خنک کننده خود پردازنده است. اینم حدود 300 تومن پولش رو دادیم. رم هم یه دونه رم 16 گیگابایتی سینگل چنل جیل که با فرکانس 2400. البته الان تو بازار فرکانس های 4000 3200 اینا هست، ولی خب چون سی پی یو ساپورت نمی‌کرد بیشتر از این رو، این رم رو گرفتیم. اینم به قیمت فکر کنم 2 میلیون و 250 گرفتم. برای حافظه من یه دونه SSD گرفتم، SSD 250 گیگ 970 ایو پلاس سامسونگ. اینو به قیمت 2 میلیون 70 گرفتم، ولی خب چون حافظش کمه یه دونه هم هارد گرفتم. یه دونه هارد وسترن دیجیتال بلو هستش، 1 ترابایتی. اینم حدود 1 تومن قیمتشه. و در نهایت برای پاور هم یه پاور گرین گرفتیم، 500 وات توانشه. این پاور هم حدود 1 میلیون 100 قیمتشه. و خب در نهایت یه دونم کیس گرفتم، کیس گرین استرایکر. این کیس هم که عکسشو براتون میذارم دیگه نمیارم روی میز. این کیس هم به قیمت 2 میلیون حدودا گرفتیم که جمع این سیستمی که اومدیم ما جمع کردیم شده حدود 21 میلیون و نیم. خب بریم برای اسمبل. آقا من گفتم به جای اینکه موزیک خالی همینجوری براتون پخش بشه بیام براتون صحبت کنم در مورد این کارهایی که با هم میکنیم و اینا و همین. خب همونطور که اول پیچاشو باز کردیم، کار خاصی نمیکنیم و این طرقی که داره طرق شیشه‌ای است، البته الان دیده نمیشد، اینو برداشتیم. بعدش پاور رو باز میکنیم. پاور در حقیقت منبع تغذیه سیستم هستش و مدیریت میکنه تغذیه سیستم و قطعات سیستم رو که چقدر برق به هر کدوم از قطعات برسه و جریان برق افت نداشته باشه، زیاد نباشه که باعث نشه که در حقیقت قطعات سیستممون خراب بشه با افت فشار و با افت جریان برق و اینا. و بعد میرسیم سراغ مادربرد. همونطور که دفترچه راهنما ایناست، چیز خاصی نداره و یه سری خرت و پرت دیگه و اینا که سیمیماشه و از این کوسترا داره برای اینکه چای اینا خوردیم بزنین روی این کوستره. یه سی دی داره و یه سری هم لیبل اینا داره که من دوست ندارم لیبل بزنم روی سیستم. این لیبلاست که من دوست ندارم لیبل اینا بزنم روی پی سی و کیسن و خب یه سری خرت و پرتینا داره که زیاد مهم نیستن. اینا میذاریم کنار. مادربرد در حقیقت برد اصلی سیستممون هستش و اون قطعه‌ایه که بقیه قطعات به این مادربرد وصل میشن. یه راه ارتباطی، کانال ارتباطی، همه قطعات روی این مادربرد سوار میشن، پاور به مادربرد وصل میشه، سی پی یو و گرافیک و همه چیز به مادربرد وصل میشه و مادربرد مدیریت میکنه این راه ارتباطی رو، ارتباط بین قطعات مختلف رو. و خب گرفتن یک مادربرد مناسب خیلی خیلی مهمه، چون الان این مادربردی که ما گرفتیم تا نسل 8 سی پی یو رو ساپورت میکنه. ما نمیتونیم دیگه نسل 9 و نسل 10 و نسل 11 سی پی یو که الان تو بازار روش نصب کنیم و چون قیمتش بالا بود من این مادربرد رو گرفتم که تا نسل 8 ساپورت میکنه.
بعد میرسیم سراغ رم یا حافظه اصلی. برای رم هم الان توی بازار رم های 2 کاناله وجود داره، یعنی 2 تا رم داریم. خب ولی من 1 کاناله گرفتم چون برای این مادربرد همونطور که میگم مادربرد زیاد مادربرد بالایی نیستش که مادربرد متوسطی هستش و فرکانسی که ساپورت میکرد و پشتیبانی میکرد 2400 بود. به خاطر همین یه دونه رم گیل در حقیقت 2400 هرتزی گرفتیم 16 گیگابایت. این هم RGB داره، این رم هم RGB داره و باعث میشه که سیستمتون خوشگل بشه. خب بعدش میرسیم سراغ سی پی همونطور گفتم ماشاءالله اینجوری سی پی برامون میاد توی نایلون خارج از کشور. سی پی قشنگ یه دونه جعبه برای خودش داره، حتی فن سی پی هم روش هستش، داخل اون جعبه هستش، ولی خب توی ایران سی پی رو اینجوری میفروشن، هیچ گارانتینی نداره. معمولا میگن ضریب اینی که خراب در بیاد سی پی خیلی کمه، ولی خب احتمالش هست و اینجوری برامون فرستادن دیگه. نمیدونم چرا اینجوری فرستادن، ولی اینجوری برامون فرستادن. یه قطعه گرونی هم هست، 4,200,000 قیمت همین یه تیکه سی پی یو. سی پی یو در حقیقت مغز کامپیوتر، هسته اصلی کامپیوتر، سنترال پروسسینگ یونیت هستش و تمامی پردازش ها رو سی پی یو انجام میده و مغز اصلی کامپیوترمون هستش. به همین خاطر سی پی یو قیمت بالایی داره. الان نسل 11 اینا هستن برای سی پی یو، ولی خب ما کورای 5 نسل 7 رو گرفتیم چون باز میگم مادربرد ساپورت نمیکرد بیشتر از این رو، و همین خاطر این کورای 5 رو گرفتیم که 4 تا هسته واقعی داره، 4 تا هسته مجازی هم بهش اضافه میشه. در کنار این هسته ها گرافیک داخلی هم داره این سی پی یو. نصب کردن سی پی یو یکی از سخت‌ترین کارهای ممکنه و اینجا هی من دارم قر میزنم که علی مواظب باش تو رو خدا، و خب چون این پینای خیلی ریزی داره باید دقیق بیفته روش، به همین خاطر یکم حساس این کار و من در طول حیف که این صداهاشیناش نیستش. بعد از اینکه سی پی یو رو نصب کردین باید از این چیز استفاده کنی، خمیر سیلیکون استفاده کنی. خمیر سیلیکون وظیفه‌ش اینه که حرارت رو انتقال بده، چون همونطور گفتم سی پی یو مغز اصلی کامپیوتره و تمامی پروسس ها و تمامی فرآیندها رو سی پی یو انجام میده، خیلی خیلی داغ میکنه. این خمیر سیلیکون باعث میشه که حرارتی که سی پی یو داره منتقل بشه و سی پی یو زیاد گرم نشه، زیاد داغ نشه و اون حرارتش منتقل بشه و خنک بشه. بعدی که این خمیر سیلیکون رو روی سی پی یو میزنیم بعد پخشش کنیم، بعد یه دونه فنم روش میذاریم و اینکه این خمیر سیلیکون میگن که معمولا خوش میشه بعد 2 سال 3 سال و میگن شما میخواین اگر راندمان سیستمتون بعد از 2-3 سال همون راندمان باشه بعد 2-3 سال خمیر سیلیکونش رو عوض کنین، یه خمیر سیلیکون جدید بزنین که زیاد گرم نشه سی پی یوتون و زیاد داغ نکنه. بعد از نصب سی پی یو یه دونه فنم روش نصب میکنیم که فن سی پی یو هستش، سیستم خنک کننده سی پی یو هستش که این وظیفش خنک کردن سی پی یو هستش. برای حافظه جانبی هم حافظه ذخیره سازی هم یه دونه SSD گرفتم. SSD هم واقعا گرونه. این یه کوچولو رو میبینی 8 گرم لامصب، ولی با 8 گرم بودنش 2,700,000 پولشه و خیلی خیلی گرونه. به خاطر همین من یه دونه 250 گیگش تونستم بخرم، یه تراش هم هست توی بازار، ولی واقعا چون گرونه من فقط تونستم 250 گیگش رو بزنم. قراره که برنامه‌های اصلیمو مثل ویندوز و پریمیر و اینا رو روی این SSD نصب کنم که سرعت اینا بره بالا و خب فیلم اینایی که میخوام بزنم، آهنگ و فیلم و اینا، چون سرعت تو اینا زیاد مهم نیستش، روی هارد درایوم HDD نصب کنم. خب بعد نصب SSD میرسیم سراغ نصب هارد درایو یا HDD ها یه سری سینی دارن توی کیس که این سینیشه که HDD ها نصب میشن روی این سینی و این سینی ها نگهشون میدارن و این کیسی که گرفتیم 5 تا سینی هارد داره و میتونیم 5 تا هارد هم روش نصب کنیم که از این نظر به نظرم یه کیس مناسبی هستش. خب میرسیم سراغ گرافیک یا جی پی یو که وظیفه اصلیش در حقیقت پردازش اطلاعات تصویری هستش، پردازش گرافیک هستش، پردازش تصویر هستش و سی پی یو کارهای عملیاتی رو انجام میده و جی پی یو کارهای گرافیکی، پردازش‌های گرافیک رو انجام میده. این از جی پی یو رو بعدا نصب می‌کنیم روی مادربرد. اول بریم مادربرد رو روی کیس نصب کنیم، بعد بریم جی پی یو رو روی مادربرد نصب کنیم.
اینجا هم که منو میبینین که دیگه خسته شدم و چونمو دیگه تکیه دادم به کیسه و در حال استراحتم و در حال نگاه کردن. من واقعا یه پروسه خیلی طولانی اسمبل کردن کیس داره، اسمبل کردن سیستم داره. فکر کنم الان 4مین ساعتیه که داریم روی این کیس کار میکنیم که اسمبلش کنیم. طول میکشه واقعا قطعاتش و ایناشو اسمبل کردن و یکم خستگی داره، حوصله سربری داره. بازم همچنان احسان خسته رو مشاهده میکنیم که لم داده و نگاه میکنه ببینه چه خبره و اینا. و میریم سراغ قهوه. دیگه کارمون تموم شد. شما به سمت راست تصویر زیاد دقت نکنین و اینم از پوشش کیس که بریم روشنش کنیم ببینیم کیس کار میکنه کار نمیکنه. خب ما الان کیس اسمبل کردیم که بریم که روشنش کنیم. دکمه پاورش کو اینجاست. یه چیزی روشن شد. داره بزنیم روشن بشه. خب این هم صدای بیپش که میگه اوکی همه چی. مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودین. سابسکرایب کانال یادتون نره. این ویدیو رو لایک کنین، برامون کامنت هم بزنین. تا ویدیو بعدی فعلا خدافظ. آقا بازم ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردین. یه چند لحظه وقت بذارین کانال ما رو سابسکرایب کنین. خیلی کمک بزرگی میکنین با سابسکرایب کردن کانال و این ویدیو رو هم لایک کنین. خیلی خیلی دمتون گرم. این انتهای ویدیو هم یه تیکه براتون پشت صحنه گذاشتم از غرغرهایی که در طول اسمبل این کیس زدم و واقعا نمیدونم علی چجوری منو تحمل کرد سر اسمبل کردن این کیس. Muy mal,